سود ساختمون سازی توی سال 1404 چقدر میشه؟ ببین این مثالی که براتون میذارم کاملا واقعی هستش و سود ساخت و ساز بستگی به 3 تا عامل داره. مورد اول قیمت زمین توی اون منطقه هستش و مورد دوم قیمت آپارتمان توی اون منطقه است و مورد سوم هزینه ساختمانتون تموم شدهش میشه که بیاید کامل بررسی بکنیم. یک نمونه کاملا واقعی هستش برای یکی از پروژه های ما توی امسال هستش. خب محاسبه سود ساخت و ساز در سال 1404 ما 5 طبقه با پیلوت میخوایم بسازیم که مساحت زمینش 200 متر مربع هستش. اولین چیزی که حساب میکنیم هزینه های ساخت ساختمون هستش که ما 5 تا در واقع 100 طبقه مسکونی داریم، یه دونه هم پارکینگ داریم، میشه تعداد کل طبقات 6 تا. خب حالا توی هر طبقه چقدرش رو میتونیم بسازیم؟ 200 متر زمین داریم، 6% به ما میدن، یعنی این طول زمین فرضاً که 20 متر هستش، ما در واقع میتونیم 12 مترش رو بسازیم، به علاوه 2 متر هم پیشروی کنیم و 2 متر هم بیشتر بسازیم. 2 متر در 10 متر تو عرض در واقع زمین هستش، میشه 20 متر مربع. با 2 متر پیشروی که بس انجام دادیم میشه 20 متر مربع. 120 متر 60% شد، 2 متر هم پیشروی داشتیم در عرض 10 متر میشه 20 متر، میشه 140 متر مربع. مساحت هر طبقه بدون در واقع کنسول هستش. حالا 140 رو ما به علاوه 12 میکنیم که میشه 152. این 12 چیه؟ این 12 متر 1 متر و 20 سانتی متر کنسول هستش که ما زدیم. 120 سانتی متر ما کنسول زدیم، داخل خیابون رفتیم در طول 10 متر. 1 و 20 ضرب در 10 متر بکنید میشه 12 متر مربع. پس به علاوه 140 متر میکنید میشه 152 متر. به علاوه 140 متر میکنید. این 140 متر چیه؟ 140 متر مساحت پارکینگ شما هستش که دیگه کنسول نمیخوره، دیگه از طبقه اول مسکونی هستش که کنسول میخوره. پس 140 متر هم زیربنای پارکینگ شما هستش. در نهایت 760 متر برای طبقات، 140 متر هم برای پارکینگ میشه 900 متر مربع. جمع از کل ساخت غیر مفید ما میشه. حالا 152 متر و منهای 22 متر راه پله میکنیم که متراژ مفید هر طبقه قابل فروش هستش به دست بیاد که 130 متر میشه. پس مساحت هر طبقه با این کنسول میشه 152 متر که 22 متر ما راه پله داریم دیگه، یه عرض داره یه طول داره. اینو ضرب درش بکنید تقریبا برای هر ساختمون معمولا میشه 22 متر. پس اینا اینجا 152 متر و منهای 22 متر کل متراژ مفید قابل فروش ما ضرب در 5 میکنیم دیگه. 5 واحد داشتیم، 130 متر در 5 650 متر. حالا هزینه کل ساختمون ساختش چقدر میشه؟ 900 متر ما غیر مفید داشتیم دیگه با پارکینگ و راه پله ها. 900 ضرب در 16500 میکنیم. این 16500 هزینه تموم شده ساختمون هستش که 15 میلیون تومان هزینه تموم شده ساختمون هستش. توی 2 تا پست قبلی بهتون گفتم کامل محاسباتشو گذاشتم. 1,500,000 تومان هر متر مربع برای این منطقه هزینه جواز و جریمه و در واقع نظام مهندسی و این موارد میشه. تموم شدهش میشه 16500 در واقع غیر مفیدش. 900 ضرب در 16500 بکنید 14 میلیارد و 850 میلیون تومان هزینه کل ساختمان شما به دست میاد. حالا قیمت زمینم جمع میکنیم با این قیمت در واقع این ساختمون که 8 میلیارد تومان هزینه در واقع قیمت 8 میلیارد میشه 22 میلیارد و 850 قیمت کل سرمایه‌ای که شما میذارید. حالا فروش واحدهای مسکونی توی این منطقه که متر 15 تومان در واقع ساخته شد بدون جواز و جریمه شهرداری 15 تومان گفتم این تموم شدهشه با جواز و جریمه شهرداری تو این منطقه. فروش آپارتمانش متری 45 تومن، چیزی که پول پرداخت بکنم 5 میلیون تومن هم قیمت گذاشتم، اون تا چیزی که پول بدم 45 تومنه. 650 متر ما متراژ فروش داشتیم دیگه، 5 تا 130 متری 650 متر متراژ فروش داشتیم ضرب در 45 میلیون تومن در میاد 29 میلیارد و 250. خب حالا 29 میلیارد 250 رو منهای هزینه‌ای که کردیم یعنی قیمت ساخت و زمین کنیم که 22850 بود میشه 6 میلیارد و 400 سود خالص یک سال که توی یک سال هم کامل ساخته میشه و در واقع توی حین ساختم آخراش میتونیم بفروشیم، یعنی زیاد بیشتر از یک سال طول نمیکشه. میشه 6 میلیارد ما هزینه گذاشتیم، این 100% بود. 6 میلیارد و 400 سود ما شد
ایکسش چقدر میشه، درصدش چقدر میشه. این دو تا رو ضرب در هم دیگه میکنیم، 100 ضرب در 6 میلیارد 400 تقسیم بر 22850 میکنیم، در میاد 28%. یعنی سود ساخت در واقع این ساختمون الان 28%. نسبت به در واقع پارسال یه مقداری افت داشته توی تقریبا 90% مناطق. پس اینم بهتون بگم قیمت ساختمون هر منطقه متفاوته. این نیستش بگیم هر منطقه این فرمول در واقع جواب میده. هر چقدر قیمت آپارتمان بیشتر بشه هزینه ساختت هم بیشتر میشه، قیمت زمینت هم بیشتر میشه. اگر این لیست رو میخوای که کامل براتون بفرستم، با کیفیت بفرستم، کلمه ساختمان رو توی کامنت ها بنویسید، خیلی سریع این لیست رو کامل براتون ارسال میکنم. پس کلمه ساختمان رو بفرستید براتون ارسال میشه توی دایره.